دوستاوا قومای گل سلام دوستایی که ویدیو از مرتوغمنه اگر دهت چمنده باشه ما یک ویدیو جور کرده بودم به نام هایفی مدل یک نمونه خوب برای رهبری حاضره مطلب تایتل چی بود شما اگر سرچ کن ویدیو کسته شما پیدا میتونین اگر از یاد چم رفتم ریکمند منم شما تو ونین یک سلف پروموشن هم کسته واکنم لیکن ما چر دوباره ذکر ازی ویدیو رو منم ذکر ازی ویدیو از خاطر ازی ما منم که ای تعلق شی قد نفسیات انسان داره نفسیات پر انسان این جنرال ما درو مگم پر انسان هر ما منش گپ میزنم بس لیکن برای آزره خاص طور پر ای نفسیاتی گبره که ما گپ میزنم خطوم حتی عموما برای اندیویدوال است لیکن طور برای جامعه هم که است مو میتونه ابزرو کنی کرتا مشاهده کنی زردی از یم نیست که مطلب مو باید گو کتاب بخانی یا گو کس پریز مو ریسرچ کنه چرکی او قدر در فارسی که ما میگی آن چیزی که عیان است چی حاجت به بیان است ولا گبست دیگه اون قدر عیان است که تو زردی گفته ولا نداره تو هر کس میتونه ابزرو کنه خب ما میخوایم شما کس دایچم ریمایندر بدم که هایفی کستن نام یک شاری چین است دی و خودم چون خبر استن که گفتم یک پسمانده صوبا بود لیکن کامیابی زو چیزه مطلب چرا مو هایفی مدل ما گفتیم من نمیخوام دوباره چیزر ویدیو رو برای شما کس ریپیت کنم نقطه اشاره ما خالی شما دیات شما از خطی زو یاد دهانی میخوایم کنم که ما میخوایم امو نفسیاتی مسئله را که مطلب در عنوان انسان ها در عنوان اندیویدوال داره که اونا را رای ترقیش رو کنه بازی که است بنای جامعه ازرا پله جامعه ازرا چیز اثر انداز میشه باز رایزی چیز است دیگه امزو خاطر ما خواستم که مثالم زور کست بیدم کم شما کس دوباره دایچ منده باشه اگر دایچ منده باشه ما گفتم که او سیتی کست مو ټیکس خرکمونه یا ریوینیو کی در آمدنی کی در یک کلان حصه شرکت برای کمپنیا یکی مطلب پتانسیل زی داره که مطلب اونا کس گرو کنه لیکن اونا کمزوری نه برای 4-5 سال اونا کس سرمایه کاری مونه بغیر از که بعض اوقات اونا کس ریترن بده بغیر زیرو ریترن اونا مسلسل منش پیسه انداختم تا که مطلب او خاص کامیاب مونه که یک دفعه که کامیاب میشه بسیار کټ ریترن کس برای شهر کس میده خو نه این دورانیه اصل گپ سرینزیه نه اینی دورانیه 5 سال که تو مسلسل پیسه انداخته موری و د بدلیش تور درو زیرو ریترن میشه تو پیسه انداخته ای لیکن از اون چی کس تور درو پیسه ملاو نمیشه فایدهش تور درو ملاو نمیشه اینکم بریست تو کس نماه اینی دورانیه کستنه بسیار سخته گفتوش بسیار آسانه اینا تمام لیکن عمل کرد چی کست بسیار سخت است خاطر از کی بله این دیگه یک ذهنی آهنی کست بریست میخواد چرکی تقریبا حساب کنو کی قد فطرت انسان جنگ دیگه تو باید قد فطرت از خود کست جنگ کنی قد نفسیات از خود جنگ کنی تو باید قد از خود جنگ کنی و تو باید اعصاب است قدر مضبوط باشه کی چرا از خاطر چیز که ذهن انسان سختار شی ترسته یا از لحاظ روانی انسانی تر جور شده که انسان فوکس زیادتر بله نقصان ونه و درد که نقصان تو رو میده در برابر لذتی که تو از گین از فایده از کمایی تو حاصل منی اردوش کست یک برابر نیست درد نقصان بسیار شدیدتر است از لذتی که تو گین منی یا چیزی که تو حاصل منی امزو خاطر کست ذهن انسان کست زیادتر فوکس ده بله لاس داره دینوانی مثال اگر تو یک جای کست $10 کست نقصان کرده باشه یک جای دیگه کست تو $20 کست گین کرده باشه ما برای ساده کست حاصل کرده باشی لذت $20 کست برابر درد $10 است خود حساب اگر تو حساب توخ کنی تو مطلب مجموعه کست تو نقصان نکردی دیگه تو اگر $10 فایده بال کده $20 بخشش باشه فایده کده $10 نقصان بال کده خود تو $10 چیزا کده دیگه $10 این جنرال فایده کده لیکن برای تو کست لذت چی زیرو میشه از خاطر از که درد $10 از بس که زیاد است پس امزو خاطر ما درو بخشش باشه دوستایی که اگر در روپیه تو اومنین یا در افغانی تو اومنین یا در گو چیزای دیگه تو اومنین ما مطلب این جنرال درو یعنی کرنسی گپ میزنم چرا که تابال از مقدم زی است بس امزو خاطر د زین از ما هم است خب به هر حال مو طرفی نریزه گبانه موری بس امزو خاطر شما کسته ای هم دمانی نفسیات منی دنیای نفسیات کسته ای کټه
گبست مطلب یک معلوم دار کده گبست بلکه دمانی دنیای اقتصاد هم کسته من دنیای اقتصاد کسته و لاس اورژن مطلب یک بیهیویر است یک رویه انسانی است که انسان کسته کوشش مونه که نقصان خود خور بچاو کنه خود خور از نقصان کسته محفوظ کنه بزمزو خاطر فوکس انسان ذهن انسان کسته طرفی چیز است خود گاه زمان کسته مطلب او زمانی که انسان ها اجتماعی زندگی در زی صورتی که مو منی کلان شهرها که استمیشنی و در زی صورتی که مطلب مو سوشل نتورک استعمال منی سوشل میڈیا استعمال منی در زی صورت نبوده دیگه یعنی در زی که مو اقتصادی جهانی که مو در زی دور داره این چیزا که است نبوده دیگه انسان که است برای هزارها سال هانتر گیدررز بوده دیگه مزمزو خاطر برای انسان که است نقصان بالکدو مطلب میتونسته دینوانی مرکش که است باشه بزمزو خاطر حصه چیزی انسان شده که مطلب مگه گین خیره گین تو باز هست حاصل باز تو مونی اصلی ترست که خود از نقصان بچاو که چرا که نقصان میتونسته برابری مرگ برای انسان که است باشه دیگه نال دینوانی مثال بدم که گاز منا اگر تو د دوری هنتر گیدررز بودی که اگر فرم سال تو دیست خوگارم کدی یا مثلا پای خوگارم کدی یا چیم خوگارم کدی یا مطلب گو کٹک یا اوگار که مشودی خو مطلب چانسی که تو بوری هنت کنی کم مشده چانسی گیدر کنی چانسی که تو از گو چیز خود خور دفاع بیتنی تو تا بیتنی کم شده بزمزو خاطر حسابی مرگ کسته برای تو مشده یا برای قبیلت مطلب کارآمدی است تو کسته تقریبا کم مشده دیگه مزو خاطر مو د دور از مو نبوده بزمو حسی نفسیات انسان کسته جورته بس شما میگرین که این رویه را نه صرف کسته بزنس ها یا چیزا کسته استفاده مونه ده خلاف انسان دینوان مثال کسته بزنس ها کسته تو رو مگه یار بورما کسته تو رو برای 30 روز کسته تو رو گو فری ترایل کسته میدم خب برده برای 30 روز کسته یعنی سافٹویرز مر استعمال کو یا یعنی سرویسز مر استعمال کو یا یعنی سامان بور برای 30 روز کسته استفاده کو 30 روز بعد کسته باز مو کسته تو یعنی سابسکرپشن است باز زوات مو کسته تو ماهانه کسته چارج خو تو مطلب د زی دماغ خو د زی ذهنیت مای خو 30 روز دیگه مطلب فری استعمال 30 روز کی ختم شد باز ما سابسکرپشن ختم دیگه بریز ما گو چارجز نمای لیکن مسئله ترسته که فرض مثال کسته تو نتفلیکس بگر خو तुम 11 माह के 30 روز درو اینال تو 30 روز की मतलब और कि तो इंतखाब करे तो दरमने जो फिल्म तो कदे या ड्रामा तो कदे चंदना शायद तो कदे या जिंदगी तो मसरूफ दो قصتو غم نتنسته لیکن بعد از 30 روز وقتی که ترایل چیزش ختم میشه که علی واری ازی بشه که تو مطلب سابسکرپشن خو میخوای استفاده کنی باز زوات تو میگی هر ما چرکی دماغ است تو چیز ماده دماغ است تو ذهنیت مالکیت ماده نه مطلب تو سابسکرپشن تو میگی هر خو ما اینل اکسس دروم د یک چینل که است مثلا د یک سرویس که باز زوات تو میگی هر ما گری ریلا کنم بزور که است چیکار نکی دماغ است تو میگه نه یک است برای تو نقصان است یعنی تو برای 30 روز تو مالکیت یک سرویس داشته و زنال برای زو که است اگر تو میخوای خود از پیش تو نداشته برای 30 روز تو فری استفاده کردی لیکن دماغ است تو شته دیگه نه اگر تو سابسکرپشن تو ختم کنی مطلب اور دماغ است تو ترنسلیت مونه اینترپریت مونه یا تشریح مونه د عنوان نقصان بس همزو خاطر تو میگه لک یار ما که است نگاه مثل که مثلا نال ما سابسکرپشن برای چیزا دارم برای جیم دیگه نال مو کار نی مندمشی رگولر رفتن نمیتونی بعض اوقات 2 هفته بعد بوری یا بعض اوقات 3 هفته بعد بوری بعض اوقات یک هفته و یک 2 روز ور کست بوری بس ما تو غنم میگم یار مو درو قدر مصروف است و مو قدر فیزیکالی اکتیویتی مونی که ذره د زور نداره دیگه یگو ریزه پیز اکسرسایز منچ کست مونی بلکن تو مو نقصان چی کست باز مورم نه خو خیره بس تو غنی صبر کو بس تو غنی فعلا باشه شاید ما کست ریگولر شم شاید ما کست ریگولر شم تو مطلب مو ملاس رکسته اینجا دماغ است تو ریزیست ونه بس همزو خاطر تو پیک داری مطلی چه استفاده مونی یا نمونی یا دیگه کست ما شمار کست دینوانی مثال کست شمار بدم فرض کو مثلا تو میخوای 2 چیز کست بخری خو 2 چیز بخری آردوش کست تو را یک برابر کست دیسکاونت میده خو یک چیز کست قیمت چیز زیادتر است دینوان فرم مثال تو یک چیزی را خریدی قیمت کست $100 باشه خب یک چیز دیگر کست تو میخوای کست قیمت از او کست $50 باشه خب فرض کو او که $50 اون کست تو $10 کست تو دیسکاونت میده ای که مثلا تو $100 اون کست تو $10 دیسکاونت میده خب و زنال مطلب تو را
اردوش کست تو 10 دلار کست بچت میتنی برای اردوش. فرض کو برای اردوش کست تو درایو کردنی 10 مایل یا 20 مایل تو درایو کردنی باش، تو برای 50 دلار کسته که یک سامان است که برای زو تو 10 دلار بچت نی، تو برای زو رفتو تریول مونی تو چرک د دماغ است چیز مای دماغ است مای که ارمام استن زمانی 50 دلار کست ما 10 دلار کست بچت نو. خب برای 100 والا دلار کست مثلا مختلف سامانه که چیزی او تو 10 دلار میده، بس تو دماغ تو مگیار نایش کست برای زمان نقصانش کست برای زمان فایده. ما نمیگم مثلا کست یک چیز قیمت چی 50 دلار 30 دلار، ما میگم دو مختلف چیز. خب برای اردوش کست تو بچت نی، برای یک چیز کست تو که چرک قیمت کمتر است تو د نظر است تو مای که مثلا اینجی ما درو فایده مونم برای زو تو تریول مونی، برای دیگهش کست تو تریول نمونی. خب یا د بیل از که دا واضح تر کست مثال بدم، بیل ما از مثال از زندگی از خود بدم. خب بعض اوقات کسته برای از ما کسته که ما یاد داره دیگه، نه مثلا تو ریزه چیزار مثلا یاد دارم که مثلا بریک کسته فیکس کن. خب برای از ما کسته سامان ندارم آنلاین کسته بایا ما خودم کسته گاڑی تایرش واز کنم بریکش کسته چیزا کنم، لیکن مسئله ترسته که برای زو کسته ما باید پورا روز دیم زیلا کنم خود منده کنم. لیکن ما بگم پیش مکانیک اگر ما ببرم تو ما پیش مکانیک بگم ری دراپ منی واپس مای تو مثلا کست تو پیسه مزدوری میگیره. ها بس اینال مثلا ما اگر بشنم د جایزی که مثلا بشنم بله گاڑی کار کنی اگر ما برد کار بری خم تو زگه زیاد فایده نی، کار تو آسان تر آسوده تر خبره مسته ریلکس هم مسته چرکی کار روزانه نی دیگه آمدنی تم زیادتر است. بس یک سیم زور کرد تو ببری مکانیک بدی راحت تر مبری درایو نی پیسر کست مکانیک بدی مکانیک کست برای تو گاڑی تو فیکس نمای چرکو سامان داره تولز داره و تمام روزمونه برای زو کست آسان است. آل برای زو که نکده توی سال یک دفعه میخوای بریکر کست روست کنی تو دیگه بر سامان کست پیدا کنی آردر کنی بور دی گو چیز میدش نه گو چیز پیدا نتنی گو چیز کم شونه پورا روز عرق و مندگی و چیزه کسته برای چیز برای اینکه مطلب تو چرکی تو میگی یار ما خود میتونم، تو میگی اگر ما مکانیک را پیسه میدم مرکز تو دماغ است دنوان نقصان الان که تو نقصان نمونی. الان که اگر مو روز تو بری د کار بری آسوده تر آسان تر فایدم کس زیادتر کمایی منی یا گسیش کس تو مکانیک را کس میدی. ما این مثال را از خاطر ازی کس در امیدم از خاطر ازی که دماغ انسان ایتر جور شده که مثلا کس فوکس منه بله نقصان زیادتر کس فوکس بله نقصان نه نقصان کس درد درد نقصان از لذت گین حاصل از او کده زیادتر است. خب بازمزو خاطر خب این کس نال برای جامعه آذر چیز است. جامعه آذر خودون چون خبر استن زرد گفته و زمانی است دیگه علی مو امزو خاطر ما ورده یک زیبا ده یک لفظ مگم مو کس ده یک جمله مگم آذر کس ده حالی زوال است. چرا ما ده حال زوال مگم چرا که مو مسلسل نقصان کدری مو مسلسل اجتماعی نقصانات بال کدری ده تمام ملکات ده افغانستان مونی ده پاکستان مونی ده ایران مونی ده غربی ملکام مونی بس امزو خاطر فوکسی پوره جامعه از مو کسته چای که ده پاکستان چای که ده ایران است چای که ده یوروپ است چای که ده افغانستان است مو تمام فوکس مو است بلی نقصان که یار مو نقصان نکنی فوکسی رهبرای مو فوکسی عام آدمای مو فوکس پوریز مو کسته دماغ از مو کسته بلی امزی است که یار کدام طرف کی مور در از کجا مور بیزنه کی از کدام طرف از مو بکنه کی از طرف کجا از مور کسته بخوره. بس امزو خاطر تمام ذهن و اوش و شروع از مو فوکس از مو صرف بله نقصان است. بس اگر گو جای مو گو لاس کدی یا گو نقصان کدی پورا جامعه از مو کسته جخشور نه و او لاس اگر بسی او خاص کتم نواشنه از بس که مو گرد زو فوکس منی گرچ مو چکر مخری گرد زو کست مو کلو گپ میزنی درد زور کست شدیدتر منی درد زور مو کلانتر منی. این کست یک نفسیاتی مسئله است که مثلا خود باید اندیویدوال باشه لیکن این نفسیاتی مسئله برای از مو کست یک اجتماعی رویه جور شده و این اجتماعی رویه کست در آذر بسیار زیاد نقصان میده. چرا ما باز دوباره کست مترکه در شروع ویدیو کست گفتم
کی مدل از شهری چین ارتدوم که مثلا شهر چینی که است تالرنس داره برای نقصان خونیه دیگه. مثلا تو یک اینوستمنت مونی برای تو تالرنس داره نه، تو برای که است صبر داره، برای حوصله داره، برای تو استمک داره، برای که است تو دل گردش داره دازرگی مگه. تو میگار ما که است که اینش درو من دختریم دو بدلیزی درو ما حاصل نمونم، تو بس صبر مونی حوصله مونی، تو خبر است که تایم میگیره که میچور شنه، تایم میگیره که از شروع که است و ریزه نه نونوی دیگه سیده یک ایده تو باید هم ترک تو نونوی خود خورده رین هم ترک شما اولاد نه دیگه ریزه دیگه تو سنبالنی ددری نه سنبالنی برای صحت چی، برای تعلیم چی، هزار چیز چی پروتکت نی، بهترین چیز میدی خود تو صبر نی دیگه. تو یالی دیگه 20 سال 22 سال 25 سال 30 سال تو صبر مونی که اولاد تو دسمر میرسه نه بازو گوجای میرسه که زبات که تو گفته زو که است حاصل که است دستو بیرسه یا نرسه مثلا کم د خود خو میرسه. خب از موتر که اولاد است موتر هر چیز است دیگه. موتر مثلا هر کاروبار بگی، هر بزنس بگی، هر تکنولوژی بگی، هر علم رو بگی، هر چیزی که تو بگی، هر سیاسی استرگل بگی، هر چیزی که تو بگی برای تو باید دور د بوری و صبر کنی حوصله کنی چر که ریزه که است جلدی میتونه بومره صبر کنی که میچور شونه کلان شونه بالغ شونه او قابل ازی شونه که او کست نه صرف خود دفاع بیده نه سلف سستینینگ شونه بلکه تو ریترن هم بیده، تو میوان بیده. بس اینمی چیز را کست مو آزر کست اینی چیز را بلیشی استمک شر نداره، اینی چیز را کست مو حوصلهش نداره، اینی چیز مو دل گردش کست ختم شده. از خاطر ازی که مو مسلسل نقصانات بال کردیم، مو نقصانات مسلسل کست بال کردیم. بس امزو خاطر کست ای یک اجتماعی رویه برای مو جور شده. امزو خاطر مو وقتی هم که گپ میزنی، وقتی که مطلب یک جایی که موشی گپ میزنی تمامی از مو خبر است که یار مو باید کسته این لاس اورژن ولا نفسیات که برای مو جوشته مو باید نری دیگه. مو تمام مغز از مو تمام انرژی از مو تمام فوکس مو زیست که نقصان خود بچاو کنی. باز امزو خاطر وقتی که یک چند نظر یک جایی که میشنه اون اول سوچ نه خو کاست ازی بلی از چیزا نقصان ازی برای از چیزا برای ازی که مثلا بگه یار شورت ترم صحیح است ما خود خور بچاومون مز نقصان، لیکن لانگ ترم نقصان ازو که است د خانی از ما مرسه د زمان مرسه د فرد از ما که است مرسه. خال دزی روزا ازرگو که است دواره واپس دواره کاتب ازر که است گپ مزنه ولی سوشل میدیا و دواره دور عبدالرحمن گپ مزنه که مثلا میگه خانه ازر که است باز خانه ازر که است رفتن قد عبدالرحمن ساد دادن. برای چی ساد دادن؟ چون که اونا میخواسته خود پروتکت کنه، خود بچاو کنه نه برای اینکه خود نقصان بچاو کنه، برای اینکه مو منطقه از خود یا طایفه از خود از نقصان بچاو کنه رفتن قد عبدالرحمن ساد دادن. لیکن نتیجه چیکار شد؟ وقتی طور پر برای چند سال خود پروتکت کرد، لیکن وقتی که حاضر دینوانی تمامی حاضر که نقصان بال شد بس ټیکس بله پوری حاضر لگید نو طاقت اوس چیزی از ناکست نرسید مردمی خودون چم کست دم بلارز و او روزی که بدبختی حاضر شروع شد تا این روز کست بدبختی حاضر درو ختم نمیشه. شما می چیز کست همیشه برای حاضر کست شاید وش کده باشه نمی اجتماعی رویر شما در پاکستان هم کست وش کده. ما خالی از وطن گپ نمیزنم، شما منی پاکستان کست وش کده خدا نکنه مثلا شما منی علاقه او یگو کار که موشه از دانی مردم برو بدردم شو پلیس کی اونجا موریا اف سی کی موریا مطلب حکومت کی مورز دانی مردم برو بدردم شو کس مگه شطور دیدم مگه ندیدم خو شطور کټای دیگه شطور منی گلی پوری مردم اوش کده لیکن مگه نه شطور ما ندید اون مو چیز که استمنی او مشم چیز که استمنی بلوچ مشه لیکن منی علاقه حاضره خدا نکنه اگو ریزه غلطی اسپیش توشونه پوری حاضر که است تور نخو نشان پوریش که است کیمرا کرده تور بله سوشل میدیا میده فلانی آدم تامش کست تز دیستر بومر دان خانیش کست تور نشو میده دیگه یک اجتماعی یک رویش ده و منی از کست شما بعضی آزرگور کست مو چیزایی که دمنی وطن بود نه مطلب که وقتی که امریکایی هم عادت که آزاد کرد پوری آزرگو یک دفعه مدنی گرایش داد پوری آزر کست ده خلاف مجاهدین شد دیگه آزری که اسرا بال کرد برای دفاع از ما نمیگم مطلب منی از نه خامیانه بوده غلطیانه بوده لیکن پوری از نه کست ده سر از نه زدو شروع کرد تمامی آزر کست مدنی شد تمامی آزر کست مدرن شد لیکن شما هوش کدن امروز که امریکای فوج خورکم کدم امروز کست افغانستان حکومت تمام از مدنی ها کست تو تاک درافت آزر تای پایشت کست بیال آزر گود سرخ آماده فهمیده که یار نه
این دنیا که است گپ مدنیگرایی صرف در حد شعار است، در عمل مردم هر کار در زور خمونه این چی که است او اصولگرایی و چیزا گرایی و چیزا که است. اما چیز که است شما منی کویتم که است بعض اوقات میگن بعض آدم که است میخواد که است خود مور سیویلایزد نشوده، مور سیویل که است نشوده. انا گپ زیمز نکیار مو که است منی استیت جور نکنی که مو که است قانون فالو کنی کی تر کنی. الان که شما خبر هستین که است کرپت ترین چیزا که است پاکستان است، استیت که است پاکستان است. خب ما نمیخوایم مطلب شما در سر بدم، خالی ما مطلب شما در اینوانی یک مثال بدم که او قدر قانون تایپایی که دمنی پاکستان میشه دیگه جای نمیشه. و خودمون چون خبر هستین که منی پاکستان یک طبقاتی سیستم که است جوش شده. شما دمزی روزا که است شما شاید که است قصه شنده باشین. نه مثلا ما بلوچستان خالی گپش نمیستم. مثلا شما در پنجاب که است شما شندین که مثلا در اونج که است یک چندن کالج است که د حسابی بله سوشل میدیا عام است شما خبر هستین در شما رسیده دیگه ما خالی بریشم که است ریپیت کنم. یک چندن کالج است که اونجا مطلب مگه خالی که است کتا افسرا که است بچای شمورن که است سالانه خدا یگو 15 لک 20 لک 30 لک انزیال که است فیس از نه است بله که نزدیل از نه که است او بچا کی برو بدر مشه اموناهی که است یا کی بله چیزا که است بله پاکستان که است رول مونن یا که است مناهی که است ایزیلی که است د بار مورن دیگه باقی مردم پاکستان خو منی پنجاب رو مادر گفتم زنای که منی سرکاری اسکول میخوانه د زو لیول نمیرسه بس بلوچستان خو لیول هیچ که بالکل مختلف است از لحاظ تعلیمی از لحاظ چیزا که است. خو د یک جایی که مثلا طبقاتی سیستم است و قانون بله هر مختلف طبقه مختلف طریقه که است اپلای میشه. من نمیگم خالی منی پاکستان است، منی امریکا هم است، منی ایران هم است، منی افغانستان هم است. مطلب در تمام جای مثلا این طرز اگر تو کمزور بدی تو غریب بدی قانون بریست تو دیگر رنگ اپلای میشه. اگر تو مثلا طاقتور بدی قانون کست بریست تو دیگر رنگ اپلای میشه. این تمامی خبر است دیگه. بازمزو خاطر ما خالی قومار کست میگم که مطلب ما میگم قانونگرایی خوب است، امن پسندی خوب است، قدمول خو وفاداری کست خوب است، لیکن دیات منده دیات باشه که مثلا شعاری که یگو کس دیگه میده او دیگه شما د مغز و دل بلیزو ایمان نیرین. شما باید کست مطابق حالات ملک کست بچلن. بریزو کست شما خبر هستن که یک جای اگر طبقاتی سیستم است تو باید بریزو کست بلی قوت کست فوکس کنی، بلی اقتصاد و زور که پیدا کردی قانون بلی تو مختلف طریقه کست بریزو اپلای میشه دیگه. این در هر جای دنیا امی است. ما پس کست طرفی تاپیق کست مایم تاپیق از مو از خاطر ازی ما کستم میگم خو آزره کسته اینی خامی شده نه بازمزو خاطر کستم مو باید نوجوانه کست یاد بدی که یار مثلا مو اینی مسئله داری وجهی که ما ویدیو رو میگم یار اینی مسئله مو داری ای خود اینوان ایندیویدوال درمان انسان تو در جای دنیا باشی این کامن است برای انسان. لیکن یک اجتماعی که زیاد بلش نقصان شده ولی یک انسانی که زیاد بلش نقصان شده او دیگه منیزی کست بریزو حساسیت منیزو کست دزی بار زیاد است. بازمزو خاطر باید نوجوانای خور تربیت بدی اولتای کست تربیت بدی که یار مو کست دینوانی مردم مو کست نسبت دیگه مو د نقصان زیادتر حساسیت داره. مو کست بریزو استماگ نداره، مو کست بریزو دل گرده شرکست نداره و ایر کست منی اجتماع از مو کست بلیزی چیزام شد. بازمزو خاطر باید کست بریزی گبزدش نه لکایش نه چیزش نه و نوجوانار بگر تم فوکس خورز بلی نقصان منم گو نقصان خود بچاو کنین لیکن فوکس خور شما کست برای گروت هم کست باین و برای گروت یست که مطلب تو باید رو پروتکت کنی دی پروتکت کنی تاکه او کست کتش نکی یا گو جای بیرسا او چیز است او میتونه سکیل باشه، او میتونه علم باشه، او میتونه تکنولوژی باشه، او میتونه سرمایه کاری باشه، او میتونه ریلیشنشیپ تو باشه، هر چیز. مطلب تو باید اول ریزه کی بود شروع کی بود بیبی و تو باید پروتکت کنی تاکه او میچور شونه و بریزی تو ریزه قربانی ها رو تو باید بیدی. تو قربانی دو میخواه، نقصان میخواه، نقصانی تایم میخواه، نقصانی پیسه میخواه، نقصانی چیزه کسته میخواه تو باید بریزو کنی. امتا که برای خاندو منی امتا که برای یگو تکنولوژی نو که تو سپوش چی موری خود تو باید سالا بیخانی دیگه سپوش چی بوری فیس بیدی بیخانی تلاش کنی سپیش مردم پرسان کنی تایم خواهی انویست کنی
برای کاروبار هم میترسه، برای ریلیشنشیپ هم میترسه، برای فامیلی ها کسته یک ایشوی که منی معاشری از رمه که مثلا شما یک نو باندینگ که منین خب نو دیگه برای که تو پروتکت کن تا که میچورش نه، برای تو باید قربانی بدی دیگه، باید تو برای باید نقصانات برداشت کنی. خالی دانش که مطلب اگر تو خالی یال کی منتالیتی که منی از رمه که مطلب مو یک ریلیشنشیپ که منی نوجوان نسل در او گپ میزنم من طبیعی رویه اجتماعی است که هر مو کسته از منیزی مو مطلب چه قصد خرچه کنی، چه قصد سر زی خرچه کنی، چه قصد زو خرچه کنی، چه قصد زیاد خرچش تو مو قدر ویلیزو بالتر است یا اور مو مطلب یک تایپ انشورنس مور میدی. به نظر از من این صحیح رویه کستنی است. خب دوستان ما کسته تایم شما رو زیاد نمیگرم، گپ زیاد است، از گپ از منی گپ باز گپ پیدا میشه. لازمی است یک گبار که ما میگم خو شما هم خود ابزرویشن دارین، شما هم خود مشاهدات دارین. من خوشحال میشم که مشاهدات خود شما منی کامنت سیکشن لکایی کن، ابزرویشن شما لکایی کن، نظریه از خود هم لکایی کن. ما یاد میگیرم اگر شما قد گپ از من اختلاف دارین اختلاف خود لکایی کن، اگر سوال دارین سوال خود لکایی کن. ما کسته خوشحال میشم. دوستا اگر روز تیم تو منین روز شم خوش، اگر شاو تیم تو منین شاو شم خوش. یک جهان تشکر.